الهی به نام تو، به یاد تو و برای تو. سلام عزیزان، وقتتون بخیر، امیدوارم که خوب و سلامت باشید. اینجا استدیوی مسابقه بزرگ ستاره ساز. نکته ای رو خدمت شما مخاطبان خوب برنامه ستاره ساز عرض کنم. موقع ضبط برنامه یکی از بستگان آقا سهراب بختیاری زاده متاسفانه به رحمت خدا رفتن و به خاطر همین هم است که توی این قسمت از برنامه خدمت ایشون نیستیم. جا داره که از طرف عوامل مسابقه بزرگ ستاره ساز عرض تسلیت داشته باشیم خدمت آقا سهراب بختیاری زاده و همه بستگان ایشون و آرزوی صبر و طول عمر برای بازماندگان داشته باشیم. در خدمتتون هست. در جریان هستید، ابتدای ستاره ساز با یک سری مسابقات تفریحی و دوستانه شروع شده تا بچه‌ها با فضای مسابقه بیشتر آشنا بشن. قبل از هر چیز سلام و عرض ادب دارم خدمت کارشناسان برنامه. آقا خداداد عزیزی در خدمتتون هست. سلام حسین جان، عرض ادب و احترام خدمت بیننده‌های عزیز، بچه‌های عزیز، خانواده‌های محترمشون، حضار عزیز و همکارای محترم. منم عرض تسلیت دارم به نوبه خودم آقای سهراب بختیاری زاده، دوست عزیزم، همبازی سابقم. ان شاءالله خدا صبر بده، ما امروز سهراب به همین دلیل نداریم جز داورامون. سهراب اهواز در کنار خانواده محترم میشه، ان شاءالله که صبر به آقا سهراب و خانوادهش. بچه‌ها امروز روز آخره اشغالتونه دیگه، هر چی اشغال دارید امروز بکنید که دیگه از برنامه بعدی یه مقدار کار سخت میشه. خیلی ممنون آقا خداداد. سلام آقا رضای شاهرودی. سلام و عرض ادب دارم خدمت شما حسین آقا، بچه‌های نازنین، حضار محترم، بینندگان عزیز. جا داره به نوبه خودم منم به آقا سهراب بختیاری زاده تسلیت بگم. ممنونم در خدمتتون. ممنون از شما آقا رضای عزیز و آقا وحید شمسایی، سلام بر شما. مخلصم حسین آقا، عرض ادب و احترام دارم خدمت حضار محترم، بچه‌های ستاره ساز. به قول آقای عزیزی آخرین روزی که ما در چالش فان در خدمتشون هستیم، مربیای عزیز. منم تسلیت میگم به آقا سهراب عزیز، ان شاءالله خدا صبر بده بهشون و جاشون خالیه، ان شاءالله که ما بتونیم امروز بدون آقا سهراب مسیر اون ادامه بدیم. خیلی خوش اومدید، ممنونیم از زحماتتون. بریم آماده بشیم برای چالش ستاره هامون. ارزشی بودش، یعنی من وقتی خودم رو حس کردم دیدم داداشم فوتبال بازی میکنه، داییم فوتبال بازی میکنه، بابام از این استقلالی های دو آتیشه بود، منم بزرگ شده خیابون گرگان بودم، اونجا فوتبالیست خیلی داشت، خیلی فوتبالیست داشتش. قبل ازدواج اصلا هیچ علاقه نداشتم، حتی مثلا برادرام هم فوتبال رو دنبال میکردن، اصلا زیاد علاقه نشون نمیدم، ولی از وقتی که با آقای شمسایی ازدواج کردم دیگه علاقمند شدم. چون فامیلمون شمسایی، همیشه میپرسیدن با آقای شمسایی نسبتی داری؟ و همیشه ما هم جوابمون بله. اینجوری نبوده که مثلا بپرسن که پدرتون چه شغلیه، خودشون از فامیلمون بیشتر تشخیص میدادن که ما با پدرم نسبتی داریم. خیلی حس خوبی بود، مثلا آدم حس غرور پیدا میکرد که مثلا اون کسی که الان داره توی اون تلویزیون نشون میده مثلا حالا گل زده، باعث شده که حالا از تیم ایران به یه مثلا مقامی برسم، پدر من خب خیلی حس غروری به من میداد و خب خیلی خوشحال میشدم از اون.
گوجه بیاریم. گوجه واسه چی؟ سالات داریم درست میکنیم. به ازم گوجه هست نیست باید. پیاز میاز نداریم. جمع میگیری برای روی چیزه، برای قشنگیش داریم. آبا ما نمیخوام قشنگ باشه همونجوری. یه فیلمی نشون میدادن در محله برو بیا جناب اکبر عبدی، باز مدرسه هم دیر شد. این خیلی واسه من حس بود که من زودتر برم به مدرسه به فوتباله برسم، هیچ وقت مدرسه هم دیر نشه، چون خیلی بهش علاقه من بودم و اون همیشه یادگاری واسه من مونده بود. شاید اون یه تلنگل خیلی بزرگی بود که من هیچ وقت مدرسه دیر نرسم و به اون فوتبال قبل از زنگ تفریح، زنگ شور مدرسه برسم. باز مدرسهش دیر شد، میگین چی کار کنه؟ دوباره مدرسه هم دیر شد، آره چی کار کنم؟ من همیشه رو فلسفه میگم تو بازیکن هستم اصلا استرس داریم، ولی الان که مربی شدم به نظرم استرسمون خیلی بیشتر شده، چون همش اون موقع که بازی می‌کرد خیالم راحت مثلا بالاخره بازی می‌کنه گل می‌زنه، انگار مثلا بالاخره یه نتیجه عوض میشه، ولی الان انگار استرس من یعنی واقعا خیلی بیشتر شده. خیلی احترام می‌ذاشتم، ولی خب شاید وقت به واسطه پدرم احترام بیشتر می‌ذاشتم، میگن توی درس و اینا اصلا دستی نداشتم. نمی‌دونم، هیچ وقت دوست نداشتم که مثلا خودم بیان کنم که مثلا من دختر فلانی ام، یعنی اگه کسی هم متوجه شد خودش مثلا حالا بر اساس اون فامیلیم یا حالا شناختی که داشتن متوجه میشه، یعنی خودم هیچ وقت نگفتم که مثلا من دختر وای چمساییم. سوس نزنی چاپ میشید. نه بالاخره سختی خودش هم داره، نمیشه گفت که کل مثلا اشکالی نداره، بالاخره سختیش هم داره، ولی خب لذتش هم داره دیگه، مثلا مردم میان دیگه، پدرتو میشناسن واقعا. خب خیلی حس خوبیه. دوست نداشتن دیگه، میگفتن که به درد شما نمیخوره، شما رشته‌های دیگه رو امتحان کن. من سختیاشو دیدم، نمیخواد شما حالا تو این سختی‌ها قرار بگیری. سلام، من اومدم وارد بحثم. من فقط یک کلکلی که باش داشتم میگفتم بابا ما گل زدیم تحویلمون نگرفتن، تو حالا میخوای دفاع بازی کنی؟ من خودم تو این رشته نامردی زیاد دیدم، خیلی جاها دروغم زیاد شنیدم، خیلی جاها. واسه همین دیگه به بچه‌م گفتم که تو سعی کن که از این مسیر بیای بیرون، چون میدونستم آدم قویه. از بچگی هم یه مسیر رو من به بچه‌هام یاد دادم، هم به اون کیمیا کیانا هم به نگار، که رو پای خودشون بایستن، اتکا نکنن. حالا من خداوند متعال یه لطفی در حق ما کرده، یه نگاهی به ما ویژه کرد که یه هم ما شدیم یه بازیکن ملی. واسه همین گفتم که سعی کن که مسیر زندگی خودتو بری، بازی هم نکن، و خیلی سریع هم گوش کردن و رفتن تو مسیر درس خوندن ورزشی. من موقعی که نگار به دنیا اومد فکر میکنم اینقدر قدمش واسه من مبارک بود. دختر بزرگی منی که من سال 78 که تیم ملی فوتسال رو دارم میگم اومدم، از سال 79 که دیگه نگار وارد بخشی از زندگی که خیلی مهم بود شد، من شروع شد تالار افتخاراتم زیاد شد. یعنی میخوام بگم که با خودش برکت رو آورد. خب حس خیلی خوبیه واقعا، ولی خب یه سری سختی خودش هم داره دیگه، تحمل میکنیم دیگه، ولی خب خیلی حس خوبیه. پدرم یه آدم موفق، به نظرم یه آدم موفقن که واقعا با تلاش و پشت کار به این چیز رسیدن. من همین نظر دارم، با تلاش و پشت کار که به این موفقیت رسیدم. دو قلوان به دنیا اومدن با نگار رفتن مثلا بیمارستان. این بزرگ شدن دیگه، یعنی وقتی حس میکنی که سه تا بچه داری و همه زور تو، همه تلاش تو میکنی که اینا خوشحال باشن، شاید خیلی چیزام خوشایندشون نباشه. عالی شد سالاد. خدا رو سه هزار مرتبه شو. از خدا میترسیم، همین که از خدا میترسیم خیلی کارا رو سعی میکنیم انجام ندیم، اشتباه زیاد داریم، ولی
گیرم زیاد بهشون میدم، به سه تاشون. ولی اینا هم چه زن و پرو هم رو اذیت میکنن. همون جوری که تو تصورم بود، همون جوری داره میره جلو و خوبه دیگه، خوب داره میره جلو. فعلا که هیچ اشکالی نه. همونی که فکر میکردم همونه، فکر میکردم بچه ها خوبه دارن. بچه ها خود ما اوکی هن، اوکی هن خدا رو شد. پای بچه ها خوبه هم، اوی که مثلا ایرانی، افغانی، ایتشتا ندارم، هم به خودم اوکی هم، خدا رو شد. شبا میرسیم، وسیله همون میزاریم، میریم شام میخوریم و بعد دیگه دهانیم، ده دهانیم خوابیم، صبح بلند میشیم، اگه تایم باشه میریم وزنه، با بچه ها میریم تفریح تنیس بازی میکنیم، زنگ فوتبال، بعضی وقتا حوازی کار میکنیم، میدویم، خوبه خدا رو شد. تا فینال فکر کنم میرم، ولی خب چند تا میشم دقیق نمیدونم. انشالله تا فینال دیگه دارم تلاش هم میکنم، تا هر جایی که خدا بخواد، هر جایی که حقم بشه. استودیو، تماشاگرها، ورزشگاه، دوربینا، دقیقا همه اون شرایط اینجا واسه ما فراهمه، ولی خب یکم کوچیکتر، یکم ساده تر. تمریناتمون با مربی که اینجا هستش هم خیلی خوبه، خودمونم تو خوابگاه انفرادی و بعضی ها که مثلا با هم دیگه میرن تمرین میکنن اونجا، هم زمینات در اختیار، زمین چمن، فوتسال، اینا همه در اختیار کسی بخواد استفاده کنه میتونه راحت بره استفاده کنه. خوش میگذره. خب بریم برای یه چالش دیگه در برنامه ستاره ساز، بازی فوتبال با توپ فوتبال امریکایی. دیدار اول رو تیم آقا رضا شاهرودی و کمکش آقا میثم حمزه در مقابل تیم آقا خداداد عزیزی و کمکش آقا احمد تقوی برگزار میکنن. قرمز پوشان آقا رضا شاهرودی در سمت راست تصویر حضور دارن و آبی پوشان آقا خداداد عزیزی در سمت چپ تصویر. از لب خط کارو آغاز میکنن. حساب بهانه دروازه ضربه بغل پا و توپ از کنار دروازه به بیرون میره. بازی رو آغاز میکنن بازیکنان قرمز، نمیتونن اونجا توپ رو کنترل بکنن و در اختیار داشته باشن. توپ از خط عرضی زمین به بیرون رفته و باید از مقابل دروازه کارو آغاز بکنن. دروازه‌بان توپو در اختیار گرفته، با پرتاب دست بلند به میانه زمین ضربه اول رو بازیکن قرمز زدن. در ادامه تلاش بازیکن دو تیم برای زدن ضربه به توپ و در نهایت توپی از کنار زمین به بیرون میره. صحبت‌های آقا خداداد عزیزی در مقابل دروازه. موقعیت برای بازیکنان آبی با خروج خوب دروازه‌بان قرمز، توپ از خط عرضی زمین به بیرون رفت. بازی را آغاز می‌کنه حساب مقابل دروازه، یک ضربه سر به سمت دروازه و باز هم توپ از کنار دروازه به بیرون رفت. کار سختی بازی با توپ امریکایی، نیاز به تمرکز، هماهنگی عصب و عضله و دقت فراوانی داره. بازیکنان باید مواظب هم باشن که مصدوم نشن در این چالش. باز هم ضربه‌ای که بی هدف، توپ از زمین بازی بیرون رفته و از میانه زمین کارو باید آغاز بکنن. اصرار رو به جلو به گوشه محوطه مقابل دروازه، توپ رو دفع کرد دروازه‌بان تیم قرمز. در برگشت نبرد بر سر تساوی توپ در میانه زمین، یه لحظه اونجا تعادلش از دست داده و داور دستوتش میدم و اعلام خطا کرده به نفع تیم قرمز. خطا رو به نفع تیم آبی گرفته، خطای قرمز ها رو گرفت آقای جواد ملکوتی داور بازی. شور مجدد از زمین خودی، ضربه محکم به سمت دروازه و در دهانه دروازه توپ رو جمع میکنه دروازه‌بان قرمز. با پرتاب دست بلند به میانه های زمین به زیر توپ میزنن. توپ باز هم از زمین بازی به بیرون رفته. کنترل توپ در زمین بازی کار سختیه برای بازیکنان هر دو تیم. توی یه مقدار از اون شرایط خالصش خارجی، ارسال به مقابل دروازه، ضربه برگردونی که با خوششانسی تیم آبی از بالای دروازشون به بیرون رفت. پله شدن تو کارو سخت میکنه برای بازیکنان. سوت پایان بازی و با هم میشنویم صدای مربیان رو.
آره کلا ببین گل رسه اینجا نده. توپ به ایزی شکل نمیتونن انجام بنده، فقط اونجا دیر آوردین شوت بزن نترس. همین تمرکز کن رو توپ شوت بزن. هر جوری بزنی گل میشه. الان باری کلا خیلی خوب زدی. باری کلا باری کلا خوبه خوبه. سخت کار سخت اما باری کلا بهت. چالشمون با توپ راگبی بود. بیشتر به خاطر اون حالت فانش که توپ تغییر جهت میده ما بتونیم ازش استفاده کنیم و بچه‌ها هم لذت ببرن و هم تو قالب فوتبالی باشه. هدفمون هم این بود که بچه‌ها بتونن تغییر جهت‌ها رو تو شرایط سخت داشته باشن و چون همش رو به عقب رفتن داشت تو فوتبال ما حداقل شاید 7% از بازی تو فوتبال همون رو به عقب رفتن. خب تو این چالش ما اونو داشتیم و خب بچه ها باید تو شرایط مختلف توپو که به زمین میخورد و تغییر جهت میداد بتونن اونو دنبال کنن و بتونن ضربه خوبی بزنن و هم چالش خوبی برای گلرا بود چون توپ جلوشون زمین میخورد باید به سختی اون توپ رو مهار میکردن. خب این براشون خیلی خوب بود. آگاهی محیطیشون هم که خب همیشه به حال باید اون شرایط داشته باشن بازیکن‌ها که بدونن بازیکنان اطرافشون تو چه شرایطی هستن که بتونن بهترین موقعیت رو براشون داشته باشن. خب این چالش تقریبا همه شرایط فوتبالی رو کامل داشت ولی خب یه حالت فان هم داشت. ما هم بعضی وقتا تو داوری سعی میکردیم که این حالت فان رو بیشتر کنیم که حالا تماشاچی خوششون بیاد. خب تو دقیقه دوم آغاز شلیک محکم از همین ابتدای نیمه دوم به سمت دروازه خودی که محکم و جودا زده شد ولی بی دقت از کنار دروازه به بیرون رفت. بازی فعلا 0-0 مساویه. از کنار زمین شاگردان خداداد عزیزی کار رو آغاز میکنن. سر بلند به مقابل دروازه سر اول رو زدن شاگردان آقارضا شاهرودی. تو در مقابل دروازه از پله شدن تو کار رو سخت کرده برای بازیکنان و ارسال رو به جلوی که از زمین بازی هم به بیرون رفت. با پرتاب دست تو میاد به میانه زمین. بازم توپ از زمین بازی به بیرون رفته و از لب خط باید کار آغاز بکنن. شاگردان آقارضا شاهرودی حساب میانه های زمین سر اول رو زدن. آبی پوشان جنگ بر سر تصاحب توپ و بازم بیرون رفتن توپ از زمین بازی. از لب خط کار آغاز میکنن. ضربه مستقیم به سمت دروازه. دروازه روی توپ اثر گذاشت. توپ برگشتی هم نمیتونن تبدیل به گل بکنن. در مقابل دروازه قرمز پوشان یه لحظه اشتباه کردن و توپ با برخورد بازیکن خودی از زمین بازی بیرون رفت. از همون میانه زمین ضربه مستقیم به سمت دروازه. آقای خداداد عزیزی اعتقاد داره که پنالتی باید اعلام بشه. آقای جواد ملکوتی هم نقطه پنالتی رو نشون میده و پنالتی رو به نفع تیم آبی اعلام کرده. ببینیم که ضربه پنالتی زده خواهد شد یا نه. بله توپو میبره روی نقطه پنالتی داور بازی آقای جواد ملکوتی و پنالتی رو به نفع تیم آبی تیم آقای خداداد عزیزی و احمد تقوی اعلام کرده. دورخیز بازیکن آبی آقارضا شاهرودی تا وسط زمینم جلو رفته. دورخیزی که انجام میده به وسط دروازه میزنه ضربه رو با واکنش دروازه‌بان قرمز توپ به بیرون رفت. نتونستن از این موقعیت ایدئالشون بهره کافی رو ببرن و دروازه تیم قرمز رو باز بکنن. یه پرتاب دست بلند به نزدیکی دروازه توپ گرفتن بازیکنان آبی. توپ میاد به سمت شب در میانه های زمین. توپ جمع و جور کردن و قرمز ها توپ گرفتن. داور باسم در سوتش دمیده. ببینیم چه اتفاقی افتاد در زمین بازی. خطای هند بازیکن قرمز رو اعلام کرده. آبی پوشان باید کار آغاز بکنه. میخواد ضربه مستقیم رو بزنه بازیکن آبی پوز. دورخیز ضربه محکم و جودا و توی دروازه. یک گل قشنگ و چشم نواز به ثمر میرسونه و کارو یک بار صفر میکنه. فوق‌العاده بود ضربه روی پاش از فاصله دور موفق شد که دروازه تیم قرمز رو باز بکنه. از میانه زمین باید کار آغاز بکنن بازیکنان قرمز. نتیجه یک بار صفر و زمان دو دقیقه دوم رو به اتمامه. من اینجا دستوتش میدم و پایان بازی رو اعلام میکنم. نتیجه یک بار صفر به نفع تیم آقا خداداد عزیزی و کمکش آقا احمد تقوی به پایان میرسه. بودو بیا بودو بیا محکم ها بریم یه ذره بودو یه ذره بودو بسرن ها
چهار نفر میخوام. ها؟ خدا گریه میکنم آقا، خدا ما شبا زود میخوابم آقا. نه اشکال نداره، با استرس دارم آقا. نه استرس نداشته باش، با بازی تفریحیه. اون که خواستیم گفتیم آقا توپ حتما جلو دروازه‌بانشون، چون توپ جهت عوض میکنه دیگه. هر ضربه ای ما اونجا بزنیم نتیجه بخش هست. خب بز، فقط شوت بزن، فقط شوت بزن. گلر میخوای شروع کنی مستقیم به سمت گل. آره آدم تو ببینا مثلا شایبو ببین، نه که علی گل بندازی این ور نمیخواد مستقیم به سمت جا شو. وایسه سه تا برن جلو وقتی تو اصلا مولم نمیدونی و الان استرس با استرس بازی کنی، چون نمیتونی فوتبال بازی کنی. درست میگم؟ اصلا نگرانون نباش، تو بهترین بازیکن. من روز اول شما رو انتخاب کردم بخاطر چی؟ به خاطر فنی تو انتخاب کردم. نگران نباش، باشه برو فوتبال تو الان نشون بده چه حق من است، تو ستاره ساز باش. آفرین. توپ راگبی توپ خوبی بود، فان بود، حال داد، ولی سخت بود. کمک کرد که با محیط بیشتر آشنا بشیم. حالا توپ فکر کنم توپ آمریکایی بود، بیزی بود، بعد مثلا نمیشه با شوت کرد، مثلا می‌خواستیم سمت چپ بزنیم سمت راست میرم. توپ خیلی باحالی بود، از فان بود دیگه، خوش گذشت بهم. پرسپولیس کارت بدون پرداخت هیچ هزینه ای از تیم محبوب خودتون حمایت کنید و از خدمات بانکی و غیر بانکی ویژه دارندگان این کارت بهره مند شوید. بانک شهر، حامی یک رنگ برای هر دو رنگ. خب دومین بازی بین تیم‌های آقا وحید شمسایی و کمکش محمد آقای طاهری در مقابل تیم آقا سهراب بختیاری زاده با کمکش ایوب خان از خرخانی برگزار میشه. آبی پوشان تیم آقا سهراب بختیاری زاده در مقابل قرمز پوشان تیم آقا وحید شمسایی. ببینیم که در این دیدار چه اتفاقی خواهد افتاد. ضربه اول رو میزنه شاگردان آقا وحید شمسایی، توپ از کنار دروازه به بیرون رفته، پرتاب دست رو به جلو، اونجا توپ رو برمیگردونن. قرمز پوشان دروازه‌بان در دو مرحله توپ رو جمع میکنه با پرتاب دست، بازم رو به جلو در مقابل دروازه توپ به بیرون رفته و ضربه کنار زمین رو بازیکن آبی باید بزنن. حساب تیر دورتر سر اول رو میزنن، اونجا در میانه زمین یک ضربه پای چپ سمت دروازه توپ رو برخورد به پای بازیکنان آبی از زمین بازی بیرون رفت. پرتاب بلندی که بی حاصله و این سمت هم بازیکنان آبی نمیتونن ضربه خوبی رو به توپ بزنن. مالکیت رو در اختیار دارن قرمز پوشان. دروازه بان به دنبال بهترین گزینه است برای پرتاب دستش، بلند به میانه زمین توپ گیری کردن. آبی پوشان موقعیت در مقابل دروازه، اونجا به موازات هم گام برمیدارن. دو بازیکن توپ از زمین بازی به بیرون رفت. این بار از دفاع کار آغاز میکنه، یه دریبل دو طرفه رو میزنه بازیکن قرمز، توپشو گرفتن در مقابل دروازه و این ضربه که با واکنش دروازه‌بان قرمز توپ بیرون از زمین میره. لب خط کار رو آغاز کردن، ضربه پای چپی که حاصلی رو برای تیم آبی نداره. توپ از کنار دروازه به بیرون رفت و باسم پرتاب دست بلند مستقیم این سمت به همتای خودش میرسه. ارسال به مقابل دروازه، این چپ سنگین و توپ با اختلاف زیاد از بالای دروازه به بیرون رفت. بچه‌ها باید دقت بیشتری رو در زدن ضربات نهاییشون داشته باشن و بتونن دروازه حدیف رو مورد هدف قرار بدن. پرتاب دستی که بی حاصله، چهره آقای ایوب اسخرخانی کنار زمین، یکی از مربیان سازنده فوتبال کشور ما، موقعیت در مقابل دروازه بازیکن قرمز از راه رسید و ایمن نگه می‌داره دروازه تیم قرمز و کماکان نتیجه 0-0 مساویه. دروازه‌بان آبی با پرتاب دست باید کار رو آغاز بکنه. بلند به مقابل دروازه، این ضربه سر و خطرناک از کنار دروازه قرمز به بیرون رفت. این سمپالا دروازه‌بان قرمز سر بلندش به مقابل دروازه، تو به همتای خودش رسیده. شور مجددی که دقت لازم رو نداره، توپ از زمین بازی به بیرون رفته. آقا وحید شمسایی هم کنار زمین حضور داره و داره صحبت میکنه با شاگردانش. کار سختی رو دارن بچه ها در جریان بازی. بازی کردن با توپ فوتبال امریکایی واقعا سخته، نیاز به تمرکز، هماهنگی عصب و عضله و دقت بالایی رو داره. یه چالش جذاب و تماشایی روحیه بخش
برای بازیکنان حاضر در برنامه ستاره ساز، پرتاب دست بلندی که به بازیکنان خودی نمیرسه، دروازه‌بان آبی کار رو آغاز میکنه، او هم پرتاب بلندش و توپ از زمین بازی بیرون میره و سوت پایان بازی رو میشنویم صدای مربیان هر دو تیم. الان یه سوال دارم، یعنی این همه آدم اینجاست و یه دونش نباید به اینا برسه؟ ببین کجاست؟ بعد گلر وای جان ببخش جانم آقا بفهم یه چیزی که باید گلر اول بلد باشه پرتابه. چطوری شما پرتاب دست بلد نیستید گلر شدید الان؟ میخوای من پرتاب کنم به جاد الان؟ پرتاب دست که دیگه کاری نداره، با دست داری پرتاب میکنی، بعد یه دونه پرتاب میکنی کورنر، یه دونه اینجا هشت تا پرتاب کردی برای آبیا. داره قرمزا بعد پرتاب تو با قرمزایی ها؟ آره نمیدونه یکی شو میاد وسط کنیشون کنات در ستایی داره داریم همنو بندازه بندازه بالای سرشون رو بلند شد سر بزنی بزنه تیشوتو زن باشه اصلا هیچ کاری نکرد دو دهه بازی کردیم یه توپ بهت نخورده دوم اونجا خطا میشه متوجه شدی خطا شد بذاری شوتو بزنی به طرف دروازه که اونجا پاسکاری نمیخواد هر کی گرفتی شوت بزنی باشه آفرین مرسی خب دو دقیقه دوم هم آغاز میشه آبی پوشان کار از میان این زمین آغاز میکنن زهبه که با اصابت به پای بازیکنان قرمز از زمین بازی بیرون میره اصلا به خط کار دوباره آغاز میکنن توپ رو به جریان بازی میارن در میان این زمین میجنگن مثلا تصاحبتون یه پا تو پای قشنگ رو میزنن زربه یه مخشن به پای راست به سمت دروازه تو خطرناک از کنار دروازه آبی به بیرون میره صحبت های مربیان هر دو تیم تاثیرگذار بوده و بازیکن دارن در نیمه دوم دارن بازی بهتری رو به نمایش میگذارن یک سال بلند به مقابل دروازه سر اول رو زدن توپگیری در میانه زمین جنگ به سر تصاحب توپ از زمین بازی به بیرون میره قرمز ها از لب خط کار آغاز میکنن به سمت دروازه آبی باید توپ رو ارسال بکنن ارسال به مقابل دروازه در میانه راه توپ برخورد میکنه به پای بازیکن آبی و این بار از سمت چپ توپ بیرون رفته کار بازیکنان قرمز که حاصلی برای این تیم نداره توپ نفع آبی ها به بیرون میده اونا هم در داشتن مالکیت توپ موفق نیستن یک ضربه برگردون بی هدف باید دقت بکنن بچه‌ها در زدن ضربات نهاییشون و ضربات هدفدار رو با دقتی رو بزنن در مقابل دروازه توپ سرگردان اونجا به هر نحوی هست بازیکن آبی توپ رو جمع جور میکنه ضربه پای راست تو سمت دروازه قرمز توپ از بالای دروازه به بیرون میره پرتاب دست بلند به سمت دروازه با نوک انگشتانش روی توپ اثر گذاشت دروازه‌بان آبی و توپ به بیرون رفت مجدداً ارسال بلند به مقابل دروازه و سوت داور به صدا در اومده اعلام خطا کرده در میانه این زمین به نفع تیم آبی صحبت‌های مربیان در کنار زمین ببینیم چه اتفاقی افتاد پنالتی رو اعلام کرده به نفع تیم آبی ها از تقریبا میانه های زمین باید ضربه پنالتی زده بشه دورخیز زده ضربه پای چپ به سمت دروازه به وسط دروازه زده دراسته توپ جمع میکنه دروازه‌بان قرمز پرتاب دستش حاصلی رو برای تیمش نداره این سمت هم دروازه‌بان آبی پرتاب دستش رو انجام میده جنگ بسته تصاحب توی برخورد داشتن دو بازیکن یه بازیکن بلند شد برای زدن ضربه سر رو بازیکن قرمز برای زدن ضربه برگردون یه لحظه برخورد پا با صورت پزشکیار این برنامه هم آقا حمید مشیری هم به زمین بازی میاد تا شرایط بازیکن رو مورد بررسی قرار بده مشکلی رو خدا رو شکر برای ادامه کار ندارن دو بازیکن و ضربه پنالتی به نفع تیم قرمز اعلام شد آقا خواستم توپ رو با سر دفع کنم که یکی از بچه‌ها به پا زد تو سرم آقا دیگه خوردم زمین پزشک اومد بالا سرم یه دقیقه سرم گیج اومد که پزشک اومد بالا سرم دیگه خوب شدم بعد ببینیم که اونا در ضربه پنالتی چه نتیجه‌ای رو خواهند گرفت گل خیز بازیکن قرمز ضربه پای راست به سمت دروازه خطرناک از کنار دروازه به بیرون رفته داور بازم بازی رو متوقف می‌کنه از روی خط اعتقاد داره که دروازه‌بان حرکت کرده از روی خط دروازه ضربه پنالتی رو بالاخره توپ قرمز ها درون دروازه جای میگیره نتیجه 1-0 میشه به نفع تیم قرمز از میانه زمین باید کار آغاز بکنن آبی پوشان پاس کوتاه و سوت پایان بازی به صدا در میاد و تیم آقا وحید شمسی موفق میشه 1-0 تیم آقا ایوب اصغرخانی رو شکست بده بچه مهراج
مهراج دقیقه بیا تا ممرزا بیاره. بچه این توی شرایط فوتبالی که حالا توپ تغییر مسیر میده واسه بازیای ما هم دیدید، مثلا بازی تو چمن طبیعی اتفاق میفته موقعی که زمین خیسه توپ تغییر مسیر میده، هم واسه گلرا این که حالا تو شرایط بازی موقعی مثلا توپ میخوره تغییر مسیر میده خیلی فوق العاده است، هم برای شماها که باید تمرکز کامل که اگه مثلا اینجا میخواد توپ زمین بخوره شاید تغییرش اتفاقش اینجا باشه، این باعث میشه شما تمرکزتون بره بالا. متوجه شما مرزا؟ گفتم دروازه‌بان بهترین چیز دقت شماست، خوب بندازی به سرشون. اگر خوب بندازی به سرشون بهتره، نه اینجوری بنداز بره از دروازه، یه جوری بنداز این بلندشو سر بزن. باشه بریم بچه ها، باشه بریم. توپ بیزی بود، شوت میزدی دفعه خیلی بزنی بیرون میره داخل گل. توپ بیزی شکل بود، شوت میزدی درست نمیرفت ولی میشه باش شوت زد، میخورد زمین میرفت این و میرفت اون و نمیومد جلو پات. سومین بازی بین تیم‌های آقای ایوب اسقرخانی در مقابل تیم آقا خداداد عزیزی. تیم آقا خداداد قرمز پوشن و تیم آقا ایوب هم آبی پوشیدن در این بازی. در بازی دوم خودشون پرتاب دست بلند رو به جلو به مقابل دروازه ضربه سر خطرناک اونجا تو با برخورد تیرش افقی دروازه برگشت دادشون و دروازه‌بان هم تونست روی توپ اثر بذاره. شاگردان آقا ایوب اسقرخانی کار آغاز میکنه از لب خط زمین مستقیم به سمت دروازه، خطرناک شلیک محکم و سنگین به سمت دروازه تیم قرمز، اونجا تو با برخورد به تیرک باسم برگشت داده شد در مقابل دروازه این چپ سنگین و تو خطرناک از کنار دروازه به بیرون رفت. آخداد عزیزی به کمک آقا احمد تقوی تیمشون دارن کش میکنن در کنار زمین، ضربه بازیکنان آبی مستقیم به سمت زمین قرمز، توپ از خط ارضی زمین به بیرون رفته. آقای ایوب اسقرخانی هم لب خط داره شاگردانش رو راهنمایی میکنه با پرتاب دست بلند رو به جلو، اونجا میتونن به توپ ضربه بزنن ولی دروازه‌بان نتونست توپ رو در اختیار بگیره. بازم بازیکنان قرمز باید کار آغاز بکنن از مقابل دروازه خود. چالش سخت و روحیه بخشی که بازیکنان دارن انجام میدن، پرتاب دست بلند رو به جلوی که با ضربه سر توپ رو برمیگردونه، موقعیت دارن آبی ها، داور دستوتش دمیده اعلام ضربه پنالتی میکنه به نفع تیم آبی. خطایی که صورت گرفت و فریادهای آقا خداداد عزیزی در کنار زمین، اعتقاد دارن که پنالتی نبوده، داور میخواد که پنالتی رو برگردونه و اعلام میکنه که آیا باید این کار رو انجام بدن. ده ها پنالتی رو اعلام کرده، ضربه بازیکن آبی محکم به سمت دروازه، توی دروازه توپ موفق میشه به توی دروازه برسونه بازیکن آبی، نتیجه رو 1-0 بکنه. باید ببینید که در ادامه این کار شاگردان آقا خداداد عزیزی و احمد تقوی چه عملکردی رو خواهند داشت. از میانه زمین کار رو آغاز میکنن، پاس رو عقب، یک ضربه محکم پای راست و توپ با اصابت مدافعان از زمین بازی به بیرون رفت. لب خط باید کار آغاز بکنن قرمز پوشان، باور توپ رو میسپره به بازیکن قرمز از میانه زمین کنار خط مستقیم به سمت دروازه ضربه‌شو میزنه که توپش از کنار دروازه با اختلاف کم به بیرون رفت. از مقابل دروازه دروازه‌بان آبی پوشان باید کار آغاز بکنه برای این تیم. صحبت میکنه آقا ایوب اسقرخانی که به چه نفعی پرتابشو انجام بده، ارسال بلندش به مقابل دروازه قرمز از همون جایی ضربه بی هدف و سوت پایان نیمه اولو با هم میشنیم صدای مربیان رو. به من نگاه کن، این دروازه‌بان کو، دروازه‌بان کو، عوض بودو علی به من نگاه کن، دروازه‌بان میندازی بغل دروازه‌بان درسته؟ نرو بغلش وایسا، نیم متری یه متریش وایسا، تو با فاصله وایسا، ببین اون بر برو این بلند شد سر زد یا صابون شما شوتو بزن، تو هم بغلش وایسی که نمیتونه، بیا اینجا وایسی نمیتونه، دو نفر یه نفر بشه جانم نه بینداز بالای سر، بینداز بالای سر، اصلا به دروازه‌بان نمیخواد بینداز بالای سر این برادر، همون کار ادامه میدیم ما. اینا الان یه کاری میکنن چه پنالتی بگیرن، پلمول ندی
هر چی توپ گرفته بندازه زمینو. پاشه مرسی بچه‌ها. با سرعت داره میاد. تو هم باید یه طوری بهش آروم بدی که اون بتونه بزنه دیگه. اینم تو فوتبالتون تو این بازی‌ها طبیعیه. موقعی که می‌خواید با هم هماهنگ کنید حداقل بازی خونی هم کنی انقدر که با حمید باید فکراتون هم به هم نزدیک باشه دیگه. با سرعت دادی بهش، معراج هم با سرعت اومد سمت توپ، نتونست فاصله رو رعایت نکرد، بدنش پای تکیش عقب‌تر بود، نتونست ضربه بزنه. با هم اگه قرارشون اینجا کار کنید همدیگه حداقل ما هماهنگ کنید به اون چیزه برسید دیگه. تو این شرایطی که الان فانه تو این 4-5 جلسه تو این شرایط برسید که فردا رفته تو مسابقه این اتفاقات هست، سخت‌تر از اینم هست. خب با سوت داور نیمه دوم آغاز میشه، از همون میانه زمین یه چپ سنگین روانه دروازه تیم قرمز میشه و به زیبایی هرچه تمامتر توپ درون دروازه قرمز جای میگیره و نتیجه 2-0 میشه. از همین ابتدای کار موفق شدن که برای دومین بار دروازه تیم قرمز تیم آقا خداداد عزیز و احمد تقوی رو باز بکنن، نتیجه 2-0 بکنن. با شور و هیجان آقا ایوب اسخرخانی کنار زمین داره صحبت میکنه با شاگردانش و اعتراض میکنه به تصمیمات داور. شوخی نداره کنار زمین یکی از مربیان زحمتکش و با تجربه فوتبال کشورمون که در این بازی هم که بازی فان هست باز هم به صورت جدی کار رو دنبال میکنه. در کنار زمین اعلام پنالتی شده به نفع تیم قرمز و تیم آقا خداداد. ضربه بازیکن قرمز این ضربه محکم و چون دار به صورت چیپ زد دقیقه رو و به گوشه دروازه فرستاد، نتیجه رو 2-1 کرد. یکی از گلهای خورده رو جبران میکنن قرمز پوشان، حالا باید تلاش بکنن برای زدن گل تساوی از میان این زمین. ضربه محکم، ضربه پای راستی که از بالای دروازه به بیرون رفت. سرعت بازی با توپ فوتبال امریکایی بالاست و با پرتاب دست روبش رو کار میکنه دروازه‌بان قرمز. داور دستش دمیده، ببینیم چه تصمیم گرفته آقای جواد ملکوتی و باز هم اعلام پنالتی به نفع قرمز میشه. دوم پنالتی که در نیمه دوم برای قرمز ها گرفته شد. دورخیز بازیکن قرمز باید منتظر باشه تا داور سوتش رو به صدا در بیاره و ضربه پنالتی رو بزنه به سمت دروازه تیم آبی. سوت داور به صدا در اومده، ضربه فنی به سمت دروازه و تاق دروازه. داور پنالتی رو تکرار میده برای قرمز ها. اعتقاد داره که دروازه‌بان از خط جلوتر اومده و باید پنالتی رو مجددا بزنن بازیکنان قرمز و تکرار داد پنالتی این تیم. بازی کنن دیگه. دو بر یک به نفع تیم آبی و تیم آقا ایوب اسخرخانی. تو فیز بازیکن قرمز برای زدن ضربه پنالتی، ببینیم که تو این صحنه چه نتیجه‌ای رقم خواهد خورد برای قرمز. تو ضربه محکم و چون داد به سمت دروازه و که درون دروازه جای میگیره و نتیجه 2-2 مساوی میشه. آرو به تعادل میکشونن. شاگردان خدا داده عزیزی از میان این زمین کار آغاز میکنن. آبی پوشان سوت پایان بازی هم به صدا در میاد و نتیجه 2-2 مساوی. چیلو بچه نه بابا شوخی میکنم، بابا ناراحت نشو شوخیه. شما رسمی که شروع میشه دیگه این خبرها نیست. الان داریم شوخی میکنیم با شما هم شوخی، ما با ایوب شوخی میکنیم. آره میگم چون ایوب استرس داره ناراحت میشه تیمش به بازه، ما ایوب اذیتش میکنیم. ولی موقع بازی رسمی هر کی هر کاری که بکنه همون اندازه امتیاز میده. بچه ضرباتونو با ترس میزنی بزن، گفتم اصلا دقت نمی تو دقت نمیخواد که ول کنی تو کمر تو ضربه بزنی. دقت نه آقا گله بکار واسش اینجا ضربه بزنید به سمت دروازه، نمیخواد اینجوری بنداز. این هیچ فایده ای نداره. سی سخت بلدی سخت این داختی تو پت دست نمیاد. یکی اینه که شوت زنان بیار بعد دقیقه الان من همین رو بنداز رو هوا کوتاه واسه شوتو ول کنه سمت شد. عقلش اینه که هر اتفاقی بیفته اون برمیافته. توپ اینجور باحال بود، فکر کنم توپ آمریکایی بود. داخل ما داخل فیلمای توپ می‌دیدیم لوزیمانند بود. داخل فوتبال آمریکایی فکر کنم استفاده میشد. خوش گذشت، بازی کردم امرو خدایا. مثل توپ فوتبال نبود، نمیتونستیم حمله کنیم. عرضا که توپ بهمون میمد مجبور بودیم که شوت بدیم. والله توپ مالتهم یه خورده حالت امریکایی داشت، حالت بیزیک شکل بود. وقتی شوت میزدیم یه روح علی اصره، شوت میزدیم یه روح علی امنه، نمیشد اصلا زیاد کنترلش کرد.
ولی خب من کلن عادل لعبه سواحد بالفيلم شفته فقط يدف ديدم تو فيلم. چهارمین بازی بین تیم‌های آقا وحید شمسایی و آقا رضا شاهرودی برگزار خواهد شد. آبی پوشان شاگردان آقا وحید شمسایی هستند و قرمز پوشان شاگردان آقا رضا شاهرودی. از میانی زمین کار آغاز کردن و توپ از خط ارزی زمین به بیرون رفت. دروازه‌بان قرمزها پرتاب بلند رو به جلوش به مقابل دروازه دفع توپ از سوی مدافعان آبی صورت می‌گیره و اجازه نمی‌دن که دروازه‌شون رو تهدید بکنه. واسم از لب خط باید کار آغاز بکنن شاگردان آقا رضا شاهرودی. توپ کاشته اونجا بازیکن قرمز با پای راز زمین مستقیمش به سمت دروازه و توپ با اختلاف کم از کنار دروازه به بیرون رفت. پرتاب دست بلند به زمین قرمزها که حاصلی رو برای آبی‌ها نداره و فریادهای آقا وحید شمسی در کنار خط. ضربه سر رو به جلو در مقابل دروازه توپی که پله شده اونجا نتونه سماهنگ کار بکنه بازیکن آبی توپ در اختیار قرمزها قرار گرفت. دروازه ما باید با پرتاب دست توپ رو به جریان بازی بیاره. پرتاب دست بلندش به مقابل دروازه سر اول اونجا زدن بازیکنان آبی. داور باز هم دستش دمیده و پنالتی رو اعلام کرده به نفع تیم قرمز. قضاوت آقا جواد ملکوتی در میانه زمین پنالتی رو اعلام کرده برای قرمز ها. ببینیم که ضربه پنالتی رو به چه نفعی خواهد زد. بازیکن قرمز توپ با پای چپ میزنه و به وسط دروازه توپ از زیر پای دروازه ما رد شد و وارد دروازه تیم آبی شد. تیم آقا رضا شاهرودی یک بسته پیش میفته از تیم آقا وحید شمسایی. از میانه زمین باید کار آغاز بکنن آبی ها. از همونجا مزبه محکم و جوندار و سوت پایان بازی رو با همدیگه میشنویم صحبت های مربیان هر دو تیم رو. ببین این الان نه این که حالا فانه اصلا توجه نکن. حالا تلاشتون رو بکن واسه برد. همون صحبت آقا وحید یه گفت حتی بازی فان هم میکنید ذهنتون برنده باشه. ولی حالا میگیم داور داره این خانم چون فانه و حالا داخلیم که بیشتر آشناشیم به شرایط زمین. بازی خودتون رو کنید بچه ها. موقعی که دریافت میکنید خطا نکنید. برای هدفمند برای مهاجم ها ارسال کنید. یارتون صدا کنید تو کانال دروازه همونجا ارسال کنید که اگرم ضربه نزد میخوره به حریف لاغل تو چارچوبه. برید صفر. باریکلا. خب با سوت آقا جواد ملکوتی این دو دقیقه دوم آغاز میشه و تیم قرمز فعلا یک بسته فصیم آبی پیشه. شاگردان آقا رضا شاهرودی یک بسته پیش هستن از شاگردان آقا وحید شمسایی. باید به دنبال زدن گل تساوی باشن در نیمه دوم. در میانه زمین اونجا جنگ بسر تساوی توب. یه بازیکن از زمین بازی هم بیرون رفت و خبری هم از اعلام خطا نیست. از لب خط آبی ها کار آغاز میکنن. ارسال بلند رو به جلو به مقابل دروازه سر اول زده مدافع تیم قرمز و در نهایت توپ از خط به نظر اومد که بیرون رفت. داور اعتقادی نداره و دستور به ادامه کار میده. آقا رضا شاهرودی در کنار زمین داره صحبت میکنه با شاگردانش. اون سمت آقا وحید شمسایی صحبت میکنه با شاگردان خودش. در مقابل دروازه یک اشتباه و توپ درون دروازه جای میده. نتیجه یک یک مساوی میشه. اشتباه دروازه‌بان قرمز باعث شد که دروازه‌شون باز بشه. با پرتاب دست رو به جلو در میانه زمین برخوردی که اتفاق افتاد داور اعتقادی به خطا نداره و قرمز ها از لبه خط باید کار آغاز بکنن. ضربه مستقیم محکم و جوندار به سمت دروازه. دفاع اونجا در مسیر توپ قرار میگیره و توپ رو به بیرون از زمین میفرسته. از چمه جلوتر بازم کار رو تکرار میکنن و این بار هم یه ضربه خوب رو میزنه بازیکن قرمز و گلر اونجا توپ رو به بیرون از زمین میفرسته. اون تو ضربه خوب با دقت رو دیدیم از بازیکن قرمز. از لبه خط پرتاب دست بلند رو به جلو. داور دستورتش دمیده و پنالتی رو اعلام میکنه به نفع قرمزها. ببینیم چه اتفاقی افتاد اونجا.
در زمین بازی پنالتی اعلام شده به نفع تیم قرمز و بازیکنان قرمز باید خور از روی نقطه پنالتی شروع بکنم. ببینیم چه اتفاقی خواهد افتاد. میزنه محکم و جوندار و به وسط دروازه و اینجا هم سوت پایان بازی و نتیجه 2-1 به نفع تیم قرمز، تیم آقا رضا شاهرودی و آقا میثم حمزه. ببین تو پنالتی ها ببخشیم ایسان، تو پنالتی ها باید میگم کنار ها بزنین دیگه، چرا میزنین الان بازم تو زدی وسط، حالا اون اشتباه کرد، کنار بزنی نمیتونه عکس العمل نشون بده، اینا این خوش گلره دیگه، میتونی سریع عکس العمل نه کنار باشه راحت گل میخوری دیگه. باری کرد ببین اینجا توپ بیزیه، هی نمیتونی استاپ کنی، فقط باید شوت بزن. بچه ها باری کلا مهم این بود که تمام تلاشتون رو کردید، درسته یه بازی امروز هم جز روزای فانمون بود دیگه، بازی فان بود، چالش های پیش رو که دارید، روزای خیلی سختی دارید، آماده شید، ذهنتون رو آماده کنید، از امشب بعد خوابتون درست باشه، تغذیه‌تون درست باشه، تمرکز خیلی بالایی داشته باشید، اینو بچه ها هر شب بعد فکر کنید به چالش ها و بازی هایی که خواهید اینجا بکنید، بدید یه استراحت خوب بکنید باریکلا، خیلی عالی، ماشاءالله بچه. خدا رو شکر بازی جذابی بود، خیلی خوب بود، راضیم. در کل لعبه مالتوای زیان، خیلی خوب بود، عالی، بازی سخت بود، ولی خوب بود، خوش گذشت. ده مورد مهمونی داریم، از اینا باید چهار موردش رو نفر یکی بریم دیگه، حالا بازدید برج میلاد، رستوران و فست فود، کارتینگ، پینتبال، تیراندازی، اهداف پروازی. آره، تیراندازی، اهداف پروازی، استادیوم آزادی، بازدید زمین اصلی، توچال و برف، نوردی، استخر و سونا، فوتبال سایلی، دوچرخه سواری. بفهم آقا بید. من میبرم رستوران و فست فود، دلیلش هم بگم. به خاطر اینکه شما وقتی میبری رستوران، حالا چون زده رستوران و فست فود، ایناش یه طرف، میخوام بگم فست فود یه روزی میتونی خارج از شرط حرفه‌ای سمتش بری، ولی چیز خوبی هم نیست. خوش اومدید، بفرمایید. سلام، مخلصم. سلام، سلام، خوبید بچه ها؟ خوش اومدید، خوش اومدید. امروز مهمون آقای شمسایی هستیم. خب یکی از دلایلی که امروز اینجا هستیم اینه که اومدیم بیشتر با هم آشنا بشیم، این رفاقت ها بیشتر بشه و کنار هم باشیم، لذت ببریم از کنار هم بودن و بدونید که آرامش قبل طوفان ها. حالا آقای شمسایی خوش اومدید. سلام بچه، سلام. بشین بشین، کسی بلند نشه. خیلی خوش اومدید. امروز مهمونیه، اشکالی هم نداره، ما میخوام بگیم که دوره هم ستاره ساز یه شرایطی فراهم کرده که ما به همه چی رو برسیم و یاد بگیریم از همدیگه، تغذیه مناسب، استراحت مناسب، خوب تمرین کردن، این همه مکمل همه. امروز روزی نیست که ما بخوایم تغذیه رو واسه خودمون به قول مد نظر بذاریم، امروز روز مهمونیه، میخوایم استفاده کنیم، ولی امروزه، از فردا اگه میخواید موفق شید باید برنامه‌ریزی داشته باشید، هدف هم داشته باشید. باز خودتون یه دست بزنید تا من بگم رئیس اینجا قضا رو مشتی بیار اشغال کنیم. برو برو چربی هم ما دو نوع داریم، چربی خوب داریم، چربی بد، چربی اشباه شده داریم، غیر اشباه داریم. اگه رو اصل و اصول هر کاری رو انجام ندید باعث اتفاقات خیلی بد میشه، مخصوصا که شما الان تو سنین رشد هستید. یا اول فاز بلند شو، اول ببینم بلند شو، اول بزنید از قشنگر، ماشاءالله داره. من شما رو به خدای ممنون می‌سپارم، بریزید اینجا رو به هم، بریزید بچه ها. بفر بچه ها، نوشابه قنده زیاده، یه می‌بینید یکی تو لاغره ولی سرعتش کم شده، اینا علمی ها. سیب زمینی کی بده بچه ها؟ میخواد؟ سوز؟
محمد دوست دارم از تو بشنوم چون تو خیلی داخل بچه بودی. به نظرت ببینم چجوری بود؟ به نظرت رفتیم فست فود اومدیم یه نتیجه گیری بکنیم. خیلی خوب بود، بچه ها خیلی راضی بودن، خیلی بهشون خوش گذشته بود. خب فست فود خوشمزه است، ما دنبال فوایدش بودیم. من خودم طرفدار فست فودم ولی خب بهشون خوش گذشت. حالا ما رفتیم اونجا که یه مقدار از این فضای ورزشی بیام بیرون. خب چند وقت هم بود تو اردو بودن، خواستم این فضای ورزشی یه مقدار دور بشن. خیلی هم بهشون خوش گذشته بود و خیلی هم راضی بودن. بعد خب باید بدونن که فست فود غذای مناسبی واسه ورزشکار نیست. حالا ما میبریمشون واسه هر از گاهی زمان استراحت. پس اهمیت غذای از همه چی واجب‌تره واسه ورزشکار. بردن فست فود با این حرفی که تو میزنی یعنی این که ما می‌خواستیم اینا رو دور هم جمع کنیم با حال هواشون، با اینکه بیشتر با هم رفیق شن. ولی یه ولی داره، ما باید به بازیکن بگیم که غذای سالم برای ورزشکار اینه تا اندازه توانمون. فست فود میتونی حالا سالی یه بار یه دوره همی داشته باشی که این دوره همی رو ستاره ساز اسمو معیار کرد. چیز دیگه هست؟ نه دیگه همین بود. خیلی بهترین لحظه امروز واسه من این بود که کامل حالش رو بردم. دقیقاً از قول دم و اول به توکل خدا دو دو به دعای باب دو که خو اول بود. آقا قبلا تو بازی‌ها تیم خودمون بازی می‌کردم استرس داشتم ولی نه زیاد. اینجا خیلی زیاد شده استرس. من گلرم، ان‌شاءالله به خدا توکل می‌کنم، ان‌شاءالله مادر پدرم دعا کنم با تلاش خودم اول میشم ان‌شاءالله. من بچه مازندران آمول. من تارم زنجان. تلاشمو می‌کنم هر چی خدا بخواد دیگه. دیگه واسه اول شدم. با پشتکار خودم و توکلم بر خدا ان‌شاءالله تا فینال میرم. اول نشدم، اول میشم. ایشالا که تا فینال میام هرچی که خدا بخواد. این استرس نداشته باشم، روز خودم باشه، بتونم خوب بازی کنم تا فینال میتونم برم. ایشالا شریرم اول نتخواه بدم، تلاش لسم. فهم کنم اگه تلاشم با تلاش و پشتکار خودم و اینکه خودم باشم بتونم تا بالا بیام. فکر خب همه این فکر رو میکنن که اولشن به فکر رو به صحبت کردن نیست. هر کی باید مثلا من بیام بگم من اول میشم به حرفم نیست، به تلاشی که خودم میکنم، به کاری که خودم انجام میدم. وگرنه خب همه بچه ها اینجا خوبن و همه انجلی دولون میگن که ما اول میشیم، ولی من نمیگم من اول میشم، برای اول شدن تلاش هم میکنم. امیدوارم که تا اینجای برنامه مورد توجهتون قرار گرفته باشه، کیف کرده باشید، لذت برده باشید. خدا قوت. بچه‌ها قراره که از سری بعد ببینن که ستاره ساز حالا هواش چطوره، به صورت جدی میخوان که پا به زمین بذارن. ما بازیکن داشتیم اینجا یک در مقابل یک، اینقدر تحت فشار بود که حالا تهوع بهش دست میداد. یعنی دو سه بار اینجا همه رو شرمنده کرد، همین اینجا فضا رو عوض کرد، از حالت سبزی در اومد. برای همین بچه‌ها باید آمادگی جسمانیتون بالا باشه، خوب استراحت کنید، خوب بخوابید که اتفاق نیفته. دیگه روزای آخر بهش میگفتیم اگه میخوای اینجا دیگه لطفاً بالا نیار، برو اون پشت بالا بیار بعد بیا. فشارش خیلی بالاست، برای همین باید خوب استراحت کنید، خوب بخوابید، تغذیه مناسب و بدنتون هم آماده نگه دارید. امید به خدا و خداداد عزیز. آقا رضا اشاره درست آقا خداداد، آمادگی بدنی آمادگی روحی از همین الان که بچه‌ها دیگه میخوان جدی وارد رقابت‌ها بشن، برای آمادگی بدنیشون هر نکته که لازمه از الان بفرمایید. حالا ساعت خواب، خورد و خوراک، هر چیزی که هست، گوشی موبایل، هر چیزی که صلاح میدونه از الان به بچه‌ها بگید که رعایت کنن، ان شاءالله رقابت‌های خوبی رو بتونن از خودشون نشون بدن. دوستان حسین جان اشاره کردن بازیکن باید خوب استراحت کنه، به تغذیه‌اش برسه و همیشه من تاکید کردم از نظر بدنی اینجا خیلی باید خوب باشن، چون یک در مقابل یک، حالا شما بودین دیگه دیدین بله. یک در مقابل یک خیلی توان بالا میخواد و به نظر ما باید خوب استراحت کنن. دقیقاً سری قبل بعضی از ستاره‌هامون بودن، آقا خداداد، آقا باید خاطرتون از آقا رضا این که خیلی با کیفیت بودن، ولی خب مثلا بعضا میدیدیم که خیلی ساعت خوابشون رو جدی نمیگرفتن. آقا باید در خدمتی. خدمت رو عرض کنم حسین آقا، من فکر میکنم که چالش آخر یا فان آخر الحمدلله به سلامتی به پایان رسید و واسه کسی اتفاقی نیفتاد. چیزی که واسه ما خیلی مهم بود این بود که بچه ها بیشتر با هم آشناشن، بیشتر با هم اخشن. تموم شد. تفکرتون از همین الان تو ستاره ساز آماده کنید برای بهتر شدن، برای امتیاز گرفتن.
و ایشالله دیده بشید، برای باشگاهاتون بتونید مسمر ثمر باشید. و یه روزی هم ما بگیم تو ستاره ساز کسایی بودن که الان دارن بازی میکنن و ما اینجا به عنوان داور امتیاز میدیم. دستتون هم درد. ممنون از شما و ممنون از شما بیننده های عزیز که همراه برنامه خودتون مسابقه بزرگ ستاره ساز بودید. عزیزانی که اینجا هستن، تشریف دارن، بزرگان فوتبال ایران هستن، عزیزانی هستن که به سادگی به این مرحله و به این نقطه نرسیدن، خیلی محرومیت‌ها رو به خودشون دادن که تو خاطراتشون اشاره کردن، حتی از خیلی خورد و خوراکا گذشتن که حالا بعدا فرصتی بشه بیشتر بهش اشاره میشه، ساعت خواب و خیلی موارد دیگه. و قطعا اگر ستاره‌های ما ان شاءالله میخوان بیشتر بدرخشن، باید از همین الان تفکر حرفه‌ای رو داشته باشن و صرف این که من به فلان چیز عادت دارم، به فلان غذا خوردن، به فلان ساعت خوابیدن، اینقدر ساعت تو گوشی موبایل بودن، قطعا اینها رو باید کنار بذارن و اون چیزی که ضروری هست برای بهتر شدنشون اونها رو رعایت کنن و انجام بدن. ممنون از همراهیتون تا برنامه بعد. یا علی مدد، خدا نگهدارتون.